عزیز، من علی مهربانی هستم. خوشحالم که با برنامه دیگه از برنامه سری مجموعه های وطن مهمان خانه های شما هستیم. میدونیم اتفاقات بسیار خیلی سریع و بسیار زیاد داره تغییر میکنه و درک اخبار و این اتفاقات خسته کننده و سخت هستش. یک روز دیدگاه ما، امید ما نسبت به دولت ها هستش و روز بعد همون دولت هایی که پشتیبان ما بودن میبینیم به ضد ما میشن و این چرخه هی داره تکرار میشه. این آشفتگی رو برای ما ایجاد کرده که نمیدونیم چه خواهد شد. اما این برای عموم مردم ایران نیستش، این برای به خصوص مردم داخل ایران نیستش. مردم داخل ایران، ایرانیان با غیرت، شجاع، دلیر، تصمیم خودشونو گرفتن. یک بار برای همیشه از زیر سایه استبداد، حکومت دینی و ایدئولوژی آخر زمانی آخوندها رهایی پیدا کنن، چه با کمک کشورهای غربی و چه بدون اونها. سرنوشت ایران رو خودشون میخوان رقم بزنن. بعد از مدتها، بعد از صدها سال میخوان ایرانی رو بسازن آباد، آزاد، با فرهنگ و رسم و رسوم ایرانی نه اسلامی. و این اتفاقی است که خواهد افتاد. هیچ حکومتی، هیچ قدرت سرکوبی، هیچ کشتاری در مقابل اتحاد مردم توانایی ایستادگی نخواهد داشت. موضوعی که ما امشب برای برنامه در نظر گرفتیم یکم عمومی‌تر و کلی‌تر هست، نسبت به شرایط هست، اما با توجه به مهمانان بسیار گرانقدر و عزیزی که داریم، من میخوام یه صرفه‌جویی تو وقت بکنم، اون زمانی که عزیزان به من اختصاص میدن هر شب تا بتونم صحبت کنم و بعد وارد بحث بشیم، میخوام اختصاص بدم به معرفی مهمانان سریعتر، چون هر دوی از این دو عزیز یک موقعیتی رو دارن که ما میتونیم خارج از موضوع امشب یک سری سوالات هم ازشون داشته باشیم. جناب آقای پروفسور دانیال دانا مهمان برنامه ما هستن. ایشون فعال تحلیلگر سیاسی هستن و وکیل دادگستری، و جناب آقای مسعود باباپور که دبیر کل جبهه شیر و خورشید ایران هستن، فعال سیاسی و زندانی سابق سیاسی. آقایان خیلی خوش اومدید به برنامه وطن. با اجازهتون آقای باباپور، به رسم ادب و احترامم با آقای دانیال دانا شروع میکنم برنامه رو و سوال اولم که میخوام از شما پروفسور دانا بپرسم، به دور از موضوع برنامه امشب، به دلیل موقعیتی که شما دارید و اشراف اطلاعاتی که دارید در رابطه با ایران و اسرائیل هست و به خصوص داخل اسرائیل. خب ما داریم اخبار رو میبینیم، حملات جنون‌آمیز، دیوانه‌وار، کورکورانه، نمیخوام کلمات بدی رو بگم، ولی صفتی من اصلا پیدا نمی‌کنم که درست باشه در وصفش. سپاه پاسداران دیشب بود به بحرین، به کویت حمله میکنه، به کشورهای منطقه و در آتش بس به اسمن هستن، داره حمله میکنه. و فکر میکنم یک ساعت پیش بود که مارک روبیو وزیر امور خارجه آمریکا هم گفتن که عملیات نظامی گسترده ما کامل به پایان رسیده و ادامه نخواهد داشت در ایران. اما جمهوری اسلامی درسته آسیب‌های بسیار شدیدی دیده، بسیاری از فرماندهانش رو از دست داده، پایگاه موشکیش، و این اصلا غیر قابل کتمانه، اما همچنان قلدری میکنه در منطقه و مهمتر از هر چیز دشمن شماره یک و سرسخت اسرائیل و مردم اسرائیل هستش، از طریق حالا جبهه مقاومت، به خصوص حزب الله که شمال اسرائیل رو تحت تاثیر قرار داده. چند وقت گذشته سربازان اسرائیل با پهپادهای انتحاری حزب الله کشته شدن و مردم عادی اسرائیل رو تهدید میکنه. من سوالم اینه اصلا الان داخل اسرائیل دیدگاه مردم چیه؟ خب دولت یه مماشاتی رو داره انجام میده با دولت ترامپ و آمریکا، اما صحبت مردم اسرائیل و محافل خبری اسرائیل چه صحبتی رو انجام میدن و نظر و دیدگاهشون چی است؟ برای ما بیشتر لطفاً توضیح بدید. در نخست سپاسگزارم برای این فراخوان از دیدار شما، بینندگان و شنوندگان شما، همکارانتون در این رسانه و همسنگر بسیار ارجمندم. بسیار خوشحالم، سپاسگزارم از این فراخوان. در 48 سال گذشته پدیده‌ای که روز 5 مارچ 1950 در ایران به وقوع پیوسته و آریامهر بزرگ روانشاد برای نخستین بار به عنوان نماینده یک کشور اسلامی یا رئیس یک کشور اسلامی اسرائیل رو به رسمیت شناخته، یا نبروان دو فاکتو، که خود چاره نبوده. خب به عنوان یک کشور مسلمان داره یک کشوری رو که
جامعه اسلامی با اون در تضاد هست به رسمیت میشناسه و این یک استثنای بزرگ بود و این گویای اون تولرانس بی حد و حصر آریامهر در اداره کشور و توانایی او در اداره کشور و ارتباط با جهان و تشخیص سود ملت ایران در این گذر بود. من دانشجوی دانشکده حقوق بودم از سال یه چیز حدود 53 سال پیش. هرگز جامعه ایرانی رو، به ویژه جامعه انتلکتوال ایرانی، جامعه‌ای که با فرهنگ دانشگاه و پژوهش و مسائل روز جهان آشنا هست، در اون دوران دانشجوییم در دانشکده حقوق دانشگاه تهران از سال 70 تا به بعدم دانشکده، بعدم وکالت و نمیدونم زندگی و فوق لیسانس و دکترا و فرانسه و استرالیا و این ور اون ور، هرگز جامعه ایرانی رو، گلوبال توتال میگم، اینقدر آماده و پذیرای واژه زیبایی به نام اسرائیل ندیده بودم. چرا؟ به عنوان دانشجویی که برمیگرده به 5 دهه، بیش از 5 دهه گذشته، دانشگاه رو همیشه و فضای انتلکتوالیسم ایرانی رو همیشه ضد اسرائیلی، ضد یهود میدیدم. ولی در بازی 48 روند این اندیشه در افت و خیزهای 48 ساله کاملا دگرگون شده و در میان کشورهای 54 گانه مسلمان عضو سازمان ملل متحد ایران شده استثناء در اسرائیل دوستی و در این حقیقت روشن‌تر از آفتاب که به درستی تشخیص داده منافع سیاسی، اقلیمی، تجاری، بازرگانی، فرهنگی ایرانی پارالل هست با خواسته های امنیتی اسرائیل در منطقه که خود به خود گویای این است که از 5 مارس 1950 تا روز شوم 22 بهمن 57 چه سودی برای دو ملت داشته و پس از اون چه زیادی برای دو ملت. بنابراین ملت روشناندیش اسرائیل شانه به شانه ملت روشناندیش ایران، اونهایی که جز نیشن جز ملت ایران نیستن، زورگویانی هستن که 14 صد فرهنگ ایرانی رو با جنگیدن تا نکبت رو جای خوشبختی، جای آزادی، جای همه نرم های زیبایی که در فرهنگ زیبای ایرانی بوده و در باخت 1400 سال دگرگون شده اونها جایگزین بکنن. بنابراین ایرانی راستین کسانی هستند که در این 48 سال گذشته واژه اسرائیل رو به درستی تشخیص دادن و منافع ملی، تاریخی، فرهنگی کهن و امروز و فردای خودشون رو در دوستی با این ملت دیدن. بنابراین ملت راستین ایران و اسرائیل باور میکنن که ارتش پدافندی اسرائیل IDF بزرگترین دوست شهروند ایرانی هست در یاری به او برای احقاق حقوق حقه خودش، به ویژه در آزادی و آزادی اندیشه و یک زندگی سالم در ارتباط با دنیای آزاد. من بسیار به این فردای خوب خوشبین هستم، هرچند مسائل نظامی در منطقه با نگرش آقای پرزیدنت ترامپ و ادمینستریشنش هر از گاه پرسش برانگیز میشه، ولی این نکته بدون چون و تردید و چون و چرا و بدون هر گونه تردید و در پایان سخن می‌افزایم که نه تنها آقای نفتالی بنت، نه تنها آقای یائیر لپید، نخست وزیران پیشین اسرائیل بارها و دیگر سران اپوزیسیون تاکید کردند که سر اختاپوس رو در تهران میبایستی زد، چرا که هر 50 سال یک مرتبه این بخت امنیتی به شهروند اسرائیلی رو میکنه که با دشمنش رو در رو طرف بشه و جهان آزاد پشتیبان اون باشه. هرچند در این ترم آخر هم حرف زیاد داریم، وقتی میگیم جهان آزاد با اسرائیل موافق هست کمی میبایستی محتاط عمل بکنیم. مرسی، ممنون. به فردای این ارتباط من بسیار خوشبینم. جناب دانش، شما از نظر تاریخی، از نظر فرهنگی و اجتماعی خیلی قشنگ واضح این دوستی رو برای ما تشریح کردید و تحلیلتون رو کاملا قبول داریم و من اینطور متوجه شدم که هر آتش بسی، هر گونه توافقی که شکل بگیره حتی بین دولت در واقع جمهوری اسلامی ایران، سپاه پاسداران و آمریکا مورد رضایت مردم داخل اسرائیل نخواهد بود و منتقدان شماره 1 هستن. حتی اگه دولت
کنونی اسرائیل، شما میدونیم به زودی انتخابات داخلی اسرائیل هم هستش. نتانیاهو و تیم خود دولت اسرائیل اگه همپیمان بشن، باز همین مورد تایید مردم نیستش. من میخوام از همین نشأت بگیرم، بیام سوالمو از شما جناب آقای باپور بپرسم، بعد به وارد بحث امشبمون بشیم. خب میدونم شما فعالیت‌هایی که دارید، به خصوص دیروز بود که در پارلمان اروپا هم حضور پیدا کردید. خب ما متوجه شدیم دوست و شاید بزرگترین متحد ما مردم ایران ملت اسرائیل هستش و این قابل مشاهده هستش، حالا با هر المانی که میخوایم بررسیش بکنیم. اما شما میخوام ازتون بپرسم دیدگاه شما نسبت به اروپا، نه مردم اروپا، خب شاید به فاصله‌ای که هستش از نظر جغرافیایی ما داریم اون مورد بحثه، اما خود دولت‌های اروپایی، حکومت‌های اروپایی چه نگاهی رو به شرایط داخل ایران، توافق احتمالی دارن و آیا مثل مردم اسرائیل شما احساس کردید که همپیمان و دوست و در واقع حمایت میکنن از مردم داخل ایران و شرایط انقلاب شیر و خورشید یا خیر؟ درود میگم خدمت شما مهمان عزیز برنامه و همه بینندگان. من یک مقدمه کوچیکم بگم که ببینید بحث منافع هم خیلی این وسط مهم است و بحث تفاوت بین ملت ها و دولت ها. ما موقعی که میگیم ملت اسرائیل دوست ملت ایران هستن، از اینجا ما داریم یک تفکیکی بین حکومت ها و دولت هایی که میان و میرن قائل میشیم. برای چی؟ ببینید ملت ایران الان در خاورمیانه یک ملت پرجمعیت، یک کشور بزرگی، 80-90 میلیون ایرانی که اون ملت صاحبان اون مملکت هستن و من میتونم بگم که تنها کشوری در خاورمیانه هستش که ملتش بسیار همدل و همسو با ملت اسرائیل هست و منافع بسیار مشترک و پایداری با هم دارن و کلاً نشون دادن که خواهان صلح و دوستی با همه جهان هستند، برعکس حکومتی که یک چهره تروریستی از ایران پرعظمت پر افتخار نشون داده. به همین خاطر ما موقعی که به بحث پیمان صلحی که بین اسرائیل و حتی کشورهای عربی هم اگر ما نگاه بکنیم، این پیمان داره بین دولت‌ها نوشته میشه. ولی اگر ما بریم در داخل کشورهای عربی و از مردم اونجا سوال بکنیم که دیدگاه شما به نسبت اسرائیل چیه، شاید لزوما موضع همسو با موضع دولت وقتشون که یک پیمان نامه رو امضا کرده نداشته باشن. ولی در ایران موضوع کاملا برعکسه. حکومتی هستش که از روزی که روی کار اومده خواهان نابودی اسرائیل بوده، ولی ملت ایران ملتی هستن که پرچم اسرائیل رو به دست میگیرن، اون رو دوست و همراه میدونن و حتی در همین سالهای اخیر ما حتی می‌بینیم که اونجایی که رژیم جمهوری اسلامی عکس پرچم اسرائیل رو در سنگ‌فرش‌ها یا در ورودی دانشگاه وقتی پهن می‌کرد یا اونجا می‌کشید، دانشجوها حتی از روی اون پرچم پا نمی‌گذاشتن، با اینکه شاید همونا براشون تهدید به وجود بیاره. حالا اینجا ما بحث منافع رو داریم. حالا ما موقعی که به اروپا نگاه میکنیم، دقیقاً باز از همین منظر میتونیم ما به قضیه نگاه کنیم که ملت اروپا، مردم اروپا و یا حتی دولت‌های اروپایی چطور به قضیه نگاه میکنن. در وهله اول خیلی از اینا میگن که ایران یک کشوری هستش که هزاران کیلومتر از ما دوره و موضوعات و اتفاقاتی که اونجا میفته خیلی در اولویت برنامه‌های ما نیست. به انضمام این که دولت‌های اروپایی دولت‌های ائتلافی هستند که به قول معروف احزاب مختلفی در این دولت حضور دارن، خصوصا ما احزاب چپی رو داریم. توی احزاب اروپایی در کشورهای اروپایی نمایندگان پارلمانی هم هستن که با تفکرات احمقانه امروز در قرن 21 پشت حزب الله و گروه‌های تروریستی می‌ایستند و ضدیت با اسرائیل دارن. خب اینها گاهن برخیشون تشکیل دهنده دولت‌ها هستند و نگاه اونها قاعدتاً اون نگاهی نیستش که شاید دولت فعلی امروز اسرائیل یا ملت اسرائیل به ملت ایران دارن. ولی تلاشی که ما انجام میدیم این هستش که ببینید ما در همین نشستی که دیروز در پارلمان اروپا داشتیم که نشست اول ما نبود، نشست آخر ما هم نبود، تقریبا در 2 ماه گذشته ما بیش از 10 نشست و گفتگو در پارلمان اروپا با نایب رئیس پارلمان اروپا، با مسئول میز ایران در
پارلمان اروپا خانم هانا نویمان که نماینده پارلمان اروپا از کشور آلمان هست و با بسیاری دیگر از چهره‌های پرنفوذ پارلمان اروپا نشست و دیدار و گفتگو داشتیم و محور همه صحبت‌های ما بحث ایران و خطرات احتمالی و بالقوه جمهوری اسلامی حتی برای اروپا، حتی در قلب اروپاست که شما کشور ایران رو نباید یا جمهوری اسلامی رو به عنوان یک رژیمی که کیلومترها از شما دورتر هستش نباید به این قضیه به این گونه نگاه کنه، چون همین الان حمایتی که از گروه‌های تروریستی داره انجام میده، فاجعه‌ای که در 7 اکتبر رقم زد، یک فاجعه و یک جنایت هولناکی بودش که عریان در جهان اتفاق افتاد و این تماما زیر نظر جمهوری اسلامی بود و اونجایی بودش که رهبر جمهوری اسلامی که الان نمیدونم بیش از 2-3 ماه حتی خاک هم نشده و اصلا معلوم نیست کجاست، در یک نشستی اومد خیلی سینش رو جلو داد و گفت بایستی بوسه زد بر بازوان طراحان 7 اکتبر. یعنی این رژیم انقدر خاصیت تروریستی و ناامنی در منطقه داره و همین آسیب‌ها به کشورهای اروپایی هم وارد میشه، به انضمام اینکه شما مدعی بحث حقوق بشر هستید، مدعی ارزش‌های فردی و آزادی هستید، بایستی در کنار ملت ایران قرار بگیرید. ولی کوتاه که بکنم اینه که هنوز در کشورهای اروپایی اون جامعیتی که بایستی وجود داشته باشه که یک دید بازی داشته باشن به نسبت منافع بلند مدت حتی خود اروپا، هنوز اون وجود نداره. به همین خاطره که ما گاهن مواضع خیلی محکم و استواری رو از کل اتحادیه اروپا در خصوص تضعیف جمهوری اسلامی مشاهده نمی کنیم، ولی مذاکرات و آگاه کردن اینها ادامه داره از سوی ایرانیان برومرز، از سوی هر کسی که واقعا به این موضوع واقف هست و امیدوارم که ما به این سمت بریم که واقعا دنیا به اینجا برسه که بایستی از شر رژیم جمهوری اسلامی حتی برای امنیت خودش خلاص بشه. دقیقاً در همین راستا هم هست که در واقع کارهایی که شما انجام میدید، جلساتی که برگزار میکنید شما و امثال شما بسیار ارزشمند هست و مهم هست در واقع که ذهنیت و دیدگاه کشورهای اروپایی بتونه تغییر بده، اون خطر رو جدی بگیرن، حتی بدونن که منافعشون، اتفاقا منافع کشورهای خودشون چقدر و مردم خودشون در خطر هست. ما بخوایم برگردیم به شروع کنیم در واقع بحث اصلی که امشب در نظر گرفتیم جناب دانا. خب بعد از جنگ که بین ایران و آمریکا و اسرائیل اتفاق افتاد، سپاه پاسداران یک دستاوردی رو میشه گفت بهش پیدا کرد در کنار تمام که غیر قابل کتمانه و اون تنگه هرمز بود. شاید حتی فرماندهان سپاه پاسداران در خوشبینانه ترین حالت هم خودشون تجزیه تحلیلشون این نبود که تنگه هرمز میتونه به یک تبدیل بشه به یک اهرم فشاری در مذاکرات. خب هسته‌ایو که تقریبا از دست دادن و چیزی برای مذاکره ندارن، کارت بازی یا ندارن و الان تنها شاید همین تنگه هرمز هست و خطراتی که کشورهای عربی رو باش تهدید میکنن. اما من سوالی که میخوام از شما بپرسم اینه که شما فکر میکنید همین تنگه هرمز تبدیل شده الان به یک نقطه قوتی برای سپاه پاسداران یا همین تنگه هرمز تبدیل به یک پاشنه آشیلی برایشون شده؟ چون از طریق تنگه هرمز ما داریم میبینیم این فشاری که آمریکا آورده، این محاصره دریایی که انجام داده، چه فشار اقتصادی رو بهشون آورده و انگار همین هم داره باعث میشه که اینا خواهان جنگ بیشتر هستن، چون میخوان هر جوری که هست شرایط کنونی رو تغییر بدن. حالا اگه من اشتباه میکنم منو تصحیح کنید، من دیدگاه همینه. این موشک پراکنی‌هایی هم که انجام میدن کشورهای منطقه برای اینه که یک تغییر و تحولی رو ایجاد کنن یا حالا برگ برنده‌ای رو داشته باشن تو مذاکراتشون با آمریکا و مذاکراتی که دارن جلو میبرن. پیر فرزانه شیرازمون 800 و اندی سال پیش روزی گفت اهل کام و ناز را در کوی رندان راه نیست، رهروی باید جهانسوزی نخوامی بیغمی. بیغمان خامان بیغمی که 1400 سال بر ایران چیره شدن و در باخت 48 ساله اون پیروزی رو رینوویتش کردن، نوسازیش کردن،
در باخت 48 ساله چه به شهروند ایرانی دادن چه از او گرفتن. اصولا در یک واژه، در یک پرسش ساده این رو بچکانیم و از خودمون بپرسیم چرا رژیم مشروع نیست. و چون مشروعیت قانونی، فرهنگی، اجتماعی بنیادی نداره، تمام مانورهایی که انجام داده در این 40 سال 48 سال به زیان شهروند و اخلاق مداری و انسان مداری و تمام اون پارامترهای زیبایی بوده که هر آدم متمدنی در جهان امروز میزی به اونها پایبند هست. ما از این رژیم به جز ریسمان دار، به جز جنایت و آدمخواری و زندان و هیزی و هرملگی و زشتی، به جز تمام اونچه که پدیده اهریمن در ذهنیت بیمار اینها کاشته، چه از اینها دیدیم؟ چه دلیلی داشت 8 سال با یک همتای خودش به جون هم بیفتن و نزدیک 2 میلیون شهروند چه عراقی چه ایرانی کشتی بشه؟ چه دلیلی داشت این همه سال با اسرائیل بستیزن و مایه بدنامی جهان متمدن بشن؟ میان ابروان شهروند ایرانی رو مایه بدنامی بکنن که گام به گام جهان متمدن، سپاس از رسانه‌های آزاد دنیای آزاد که به جهان متمدن گفت آنانی که در ایران چنین میکنن در باخت 48 ساله به هیچ وجه ایرانی نیستن، چرا که با نرم‌های فکری، فرهنگی، اعتقادی و فرهنگ زیبای کهندیار پارس اصولا آشنا نیستن. اینها 1400 سال پیش پدرانشون با یک نیرنگ، با نیرنگ یک افسر ارتش شاهنشاهی ساسان یه مش بربر رو رفته آموزش داده تا بیاد یک چنین بلایی به سر ملت بیاره و این بلا 1400 سال پاییده. اونا هیچ ربطی به فرهنگ ایرانی نداره. بنابراین جهان متمدن متوجه شده برای نخستین بار اونچه که در ایران میگذره در روند 48 ساله هرگز ایرانی نیست، هرچند شماری از این ملت در اسارت اون اندیشه پاد ایرانی، ضد ایرانی و ضد فرهنگ ایرانی زندگی میکنن، شب رو روز و روز و شب میکنن. بنابراین ساده ترین پرسشی که به ذهن این مردم به ویژه در کم و بیش 6 ماه گذشته که ایالات متحده و نیروهای رزمنده این دوست خوب ایران زمین پا به میدان گذاشته تا حقوق حقه ایرانی رو به او یاری بده تا احقاق بکنه اون حقوق رو، متوجه شدن که تنها پدیده‌ای که در این داد و ستدها جایی نداره ملت ایران هستند. در این گفتگوها، در این مقابله نماها، در این پروتکل‌ها، در این داد و ستدها، در این افت و خیزها و گفت و شنودها کی از مردم ایران یک واژه به میان آمده؟ هرچند در تعارف‌ها خب چیزی میدونن چیزی میگیرن، ولی در حقیقت این نیست. شاهزاده سیروس پهلوی بارها و بارها و بارها به همه اینها، چه واسطه ها چه دو سویه ها، گفته که آقا اصل و اساس مردم ایران هستن، اونها هستن خداوند این خانه، خداوندان این خانه. چرا شما با کسانی دارید گفتگو میکنید برای حل مسئله ایران که هیچ مناسبتی در ایران ندارن؟ یک دری به تخته خورده، یک گرفتاری پیش اومده، در یک دوره یه مشت سرخ و سیاه همدست شدن برای فرو ریختن قانون در ایران زمین و قانون 48 سال در ایران فرو ریخته. مردم میخوان قانون رو دوباره اجرا بکنن. شاهزاده سیروس پهلوی رهبری این موج رو داره، ولی هزار افسوس اون مخالفین هم زبان و هم نژاد و هم فرهنگ ما، اونا دردشون چیز دیگری است، مشکلشون جای دیگری است. ولی جهان آزاد که ما ایالات متحده رو به عنوان بزرگترین دموکراسی جهان، نماد این جهان فرهنگ آزاد، فرهنگی که با دموکراسی بیش از دیگر نگرش‌ها آشنا هست، انتظار داریم که نگاه مسئولانه تری، نگاه اخلاق مدارانه تری به مسائل فرهنگی در ایران داشته باشه و با دشمنان ایران که پرچمداران شوربختانه که در 48 سال گذشته پرچمداران این مردم شدن، بدانند که اینها از ما نیستن، بیگانگانی هستند که در 14 سده گذشته مایه شرم و ننگ و
زشتی در ایران شدن، منهای اینترلود 57 ساله پهلوی از 25 تا 79، منهای این اینترلودی که تلاش شده ایرانی دوباره ایرانی بشه. پیش از اون و پس از اون شوربختانه ما هیچ کارنامه مثبت قابل دفاعی نداریم، هرچند هزاران هزار ایرانی در این راه جان باختن و همه تلاش کردن ایرانی رو در جایگاه راستین خودش به جان معرفی بکن. مرسی، متشکرم. دقیقاً صحبت‌های شما من فکر می‌کنم تکمیل صحبت‌های آقای باباپور بود تو پرسش قبلی من که از ایشون داشتم و اون تفاوتی که بین حکومت و مردم هستش که حالا من میخوام همین سوالو از شما داشته باشم جناب باباپور، اما یکم سوالمو بیشتر توضیح بدم که هدف من چی از مطرح کردن در واقع به خصوص تنگه هرمز و اینکه آیا نقطه قوتشون تبدیل شده یا پاشنه آشیلشون. خب ما میدونیم شاید تنها و بزرگترین متحدانی که جمهوری اسلامی الان توی دنیا داره خب روسیه و چین هستن و بسیاری از مبادلاتی که خود چین انجام میده از طریق تنگه هرمز هست و این اتفاقی که الان افتاده داره یک فشار اقتصادی و بر خود چین هم تحمیل میکنه. من میخوام بپرسم که این سیاستی که فرماندهان تندروی سپاه پاسداران در تنگه هرمز نسبت به مسئله تنگه هرمز در پیش گرفتن، آیا داره واقعا بهشون کمک میکنه یا داره یک فشاری رو بهشون میاره که راه حلی براش واقعیت ندارن و تنها راه حلی که بهش رسیدن جنگ هستش؟ ببینید، ما بایستی در یک بازه زمانی این تنش رو در واقع بررسی و تحلیل بکنیم. ببینید، اینکه جمهوری اسلامی روی بحث تنگه هرمز اینقدر اصرار داره و از اون به عنوان یک اهرم استفاده میکنه، در وهله اول نشون میده که کارت دیگه‌ای برای بازی کردن نداره. یعنی تنها کارتی که داره بحث تنگه هرمز هست و سال بود که به این موضوع اشاره میکرد که اگر بخواید اتفاقی بیفته ما تنگه رو میبندیم و اینها و مانند بسیاری از قلدری هایی که رهبرش انجام میداد که میگفت نه جنگ میکنیم نه مذاکره میکنیم، که هم جنگ شد هم مذاکره شد، هم خود اون رهبر زیر خاک الان زیر خاک هم نیست، یعنی معلوم نیست، آره هنوز زیر خاک نرفته. بحث تنگه هرمز هم به همین شکل هست. ببینید، اگر اینا الان دارن شاید جنگ افروزی میکنن، حملاتی دارن انجام میدن، این هم باز نشان از دستپاچگی جمهوری اسلامی داره و نشان از این داره که حتی محاسبات اونها هم اشتباه دارن. ببینید، حتی در طول دوران جنگ جمهوری اسلامی نفت میفروخت، هنوز نفت از تنگه هرمز عبور میکرد. اخلال یا بسته شدن تنگه هرمز وجود نداشت، احتیاط هایی بود، ولی در طول دوران جنگ هنوز جمهوری اسلامی نفت میفروخت. از موقعی که بحث تنگه هرمز رو مطرح کردن، اینا گفتن ما تنگه رو میبندیم و بعدش آمریکا اومد محاصره دریایی انجام داد. معادلات یک جورایی برعکس شد، یعنی جمهوری اسلامی خودش هم دیگه امکان صادرات نفت رو نداره، به انضمام اینکه 80% تولید نفت جمهوری اسلامی مستقیم به چین فروخته میشه و همون متحد استراتژیک جمهوری اسلامی که چین باشه هم الان از دریافت اون نفت محرومه و قاعدتا چین هم تحت فشار قرار میگیره. منتها چین سالیان پیش به هر حال آینده نگری هایی رو انجام دادن. به هر حال در چین بسیاری از مصرف انرژی هنوز از بحث زغال سنگ و اینها هستش. بسیار سرمایه گذاری کردن روی انرژی برقی، روی تولید برق از طریق باد و آسیاب‌های بادی و تا حدودی و ذخایر استراتژیک نفتش رو هم چین به شدت افزایش داده. من در یک گزارشی میخوندم که اگر این داستان به این گونه پیش بره، چین شاید تا 7 ماه هم بتونه تحمل بکنه و یعنی با آسیب پذیری کمتر. ولی موضوع اینه که الان در بحث محاصره دریایی که ایالات متحده آمریکا انجام داده، جمهوری اسلامی اگر اشتباه نکنم روزانه 500 میلیون دلار درآمد ارزی که میتوانست داشته باشه رو نداره. پس ضربه‌ای که خود جمهوری اسلامی هم در بلند مدت یا در حتی میان مدت میخوره از بسته بودن تنگه هرمز قابل چشم‌پوشی نیست و
این تنگه هرمز برای جمهوری اسلامی یک حکم تیغ دولبه را داره. شاید در کوتاه مدت بتونه اخلالاتی رو در بازار انرژی ایجاد بکنه. حالا جمهوری اسلامی خیلی سرمایه گذاری روی این انجام داده بودش که بستن تنگه هرمز یا مینگذاریایی که انجام میشه باعث بشه اروپا به یک مشکل خیلی بزرگی تو بحث انرژی بخوره و اونها رو بیاد وادار بکنه که به ایالات متحده آمریکا فشار بیارن یا پشت جمهوری اسلامی در بیاد که به قول معروف از این فشار بتونه بیاد بیرون. ولی اروپا تنها 15% از نفت خودش رو از طریق تنگه هرمز تأمین داره میکنه، در مقابل 85% دیگه. این 15% قاعدتاً برای اروپا قابل تحمل و هضم هست. اگر یک شوکی ایجاد میشه موقعی که بحث مینگذاری در تنگه هرمز اتفاق میفته یا بحث اخلال در سوخت رسانها و حاملهای نفتی، یک بخش اعظمش همون شوک روانی هستش که به بازار وارد میشه و این در همه جای دنیا وجود داره، ولی اون شوک بعد از یک مدتی تعدیل میشه. منتها اروپا در دوره‌ای که جنگ اوکراین و روسیه اتفاق افتاد، یعنی روسیه به اوکراین حمله کرد، اونجا روسیه اومد صادرات انرژیش رو به اروپا یکباره تماما قطع کرد و اثرات منفی یا مخربی که قطع شریان‌های انرژی از روسیه به اروپا در اون دوره ایجاد شد بسیار بسیار بزرگتر از آن چیزی هستش که جمهوری اسلامی الان احساس میکنه به اروپا میتونه وارد بکنه. و در پی همه این اتفاقات الان اینا واقعا دچار سردرگمی شدن، به انضمام اینکه به هر حال جمهوری اسلامی قبلا یک رهبر فصل خطابی رو داشت که خوب یا بد، موافق یا مخالف اگر بودن، پشت اون آدم حرکت میکردن و یک موضعی رو میگرفتن. الان اون رهبر که وجود نداره، هیچی، رهبر سوم جمهوری اسلامی هم هیچ تعادل کامل از بین رفته. من کامل باهاتون موافقم. تعادل کاملا دقیقاً و از بین رفته. بفرمایید، میخواید جمله تموم بکنید بعد من میخوام و این باعث شده که سطحی از فرماندهان نظامی روی کار بیان که تجربیات اون فرماندهان قبلی رو ندارن و قاعدتاً در مواجهه با مدیریت بحران‌های چند لایه عاجز باقی میمونن. به این زمانی که خب به هر حال ما میدونیم اختلافات هم زیاده و از این بابت ما شاهد گاهن اینجور حرکاتی از جمهوری اسلامی هستیم. میشه این برداشتم داشت آقای باباپور که یکی از دلایل تمایل دولت آمریکا برای طولانی‌تر شدن مذاکرات همینه که تو کوتاه مدت شاید یک نقطه قوتی برای سپاه پاسداران هست، این تنگه هرمز، اما در بلند مدت فشار رو اتفاقا بر خودشون داره بیشتر میکنه. و جناب دانیال دانا، با توجه به وقت برنامه که 3 دقیقه ما داریم، من میخوام سوال پایانی رو از شما بپرسم. با این تصمیماتی که دارن میگیرن، حملاتی که انجام میدن، فشارهایی که آوردن، تقریبا هیچ دوستی رو برای خودشون، حتی اون کشورهایی که برای منافع خودشون حاضر بودن سکوت کنن به این تهدیدهای جمهوری اسلامی، خب الان اون تهدیدها رو کشور خودشون، رو مردم خودشون اجرا شده. شما هم قطعا دیدید طی حملاتی که دیشب سپاه پاسداران داشته، تصاویر دارید، به فرودگاه بمب زدن، موشک زدن، به مردم چه تخریبی آوردن، مردم عادی رو چطور مورد حمله قرار دادن. اصلا اگه این ما به فرض بگیریم خوشبینانه که یک توافقی بشه و عملیات نظامی نشه، که حالا من نظر شخصیم هستش که اسرائیل اینگونه قبول نخواهد کرد، اما جمهوری اسلامی ادامه حیات حکومتش اصلا ممکن هست با این شرایط؟ کشورداری چگونه خواهد بود و آینده رو شما چطور خواهید دید؟ خیلی کوتاه در حد 3 دقیقه. شما از یک مش شبه آدمی که به حقوق خودشون آگاه نیستن، نمیدونن از چی میگن، چه کار میکنن، آغاز تا پایان روز و روزگارشون در پوچیات و در تباهیات و در یک جهانی میگذره که اون جهان با جهان واقعی که ما در این زندگی میکنیم سال 2026 یک فاصله نجومی داره. شما از اونها نمیبایستی انتظار داشته باشید که رفتار و منشی بر چارچوب خرد، عقل، سود ملی، منافع ملی، تعریف سیاسی و تعریف کشور و ملت داشته باشیم. یک مش قدار بند لات بی سر و بی پا یک اتفاقی به هم خورد،
سرخ و سیاه دستشون رو گذاشتن تو شورش روز شوم 22 بهمن 57 موفق شدن کاری بکنن که هزار افسوس به جز زیان دست کم تا امروز هیچی نداشته. یک شهروند راستین ایرانی رو پیدا بکنید که بگه بله فلان سود به من رسیده. یه مشت دزد و 2 سالا رو نمیدونم بیقای اونها رو به حساب نذارید. بنابراین ما بزرگترین پرسش مردم امروز اینه که آقای پرزیدنت ترامپ شما چگونه با یک مشت تروریست به زیان ما دارید میشینید صحبت میکنید فلان میکنید بعدم هر جور. ببینید آقای پرزیدنت ترامپ گمان من در روزهای نخست تا چندی پیش این بود که ایشون به عنوان یک آدم آگاه نماینده راستین و بیشون و چرای جامعه باختر که دلی سوخته به سود ملت ایران داره اومده کمک بکنه به مردم ایران، ولی هرچه بیشتر رفتیم دیدیم سیاست خودش رو بیشتر بهش خب به هر حال اونم منافع کشور خودش رو در نظر میگیره دیگه. بله چرا که اسرائیل خیلی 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 درست عمل میکرد، در 2 مرحله اسرائیل رو متوقف کرد از پیگیری عملیات. بنابراین نه تنها موجب خشم اسرائیل شد بلکه موجب خشم ملت ایران شد. آقا بهترین دوست ما اومده به ما کمک بکنه. اگر شما براستی حافظ حقوق ما اومدید باشی، خب چرا اون حرکت رو ببینید. این مسئله ایست که حل و فصلش نیازمند به معادلات فرهنگی، سیاسی، نمیدونم اجتماعی، اقتصادی فلان نداره. یک پوزیشن اکسترا دراماتیک است که میبایستی این قده چرکین از تن فرهنگی ایران قیچی بشه، نه تنها از تن فرهنگی ایران که بلکه از جامعه متمدن قیچی بشه، تا اون گرفتاری که اروپا جامعه باختر با اون درگیر شده در 50 سال گذشته که دیو نفل شاتو روز 15 خرداد 1342 15 سال پیش از فتنه اخیر گفته بود که کسانی که از اسلام راستین میخوان دفاع بکنن تو شکم مادرانشون هستن. حقیقت رو گفت. در تمام زندگیش در دروغ پرورده شده این دروغگوی سرشتی، این گمراه سرشتی، ولی یک حرف رو درست گفت. اروپا پیش از 1947 پیش از شورش آخوندها در ایران، آخوندها همدستان کمونیستشون زیر 1 میلیون شهروند داشت. امروز بالای 50 میلیون شهروند مسلمان داره. شهروند مسلمان. این 50 میلیون شهروند مسلمان در اروپا خواهان چی هستن یا در امریکا؟ خواهان پیروی از فرهنگ زیبای آشتی، مهر، دوستی، قانون شریعت، قانون اسلام باختر هستن، یا اینکه بربریت خودشونو میخوان تنقیه کنن به مردم؟ عین همون کاری که 1400 سال پیش با مردم ایران کردن. بنابراین آقای پرزیدنت ترامپ میبایستی هوشیارتر از این عمل بکنه، با اروپا دمساز بشه و اروپا از منافع شخصی خودش یک مقداری بکاهه، کمی خرد رو، کمی دوراندیشی رو داشته باشه که پیروزی ملت ایران در فردای این برخوردهای سخت مرکزی خواهد بود درمانگر برای اروپای گرفتار. این مسئله رو هزار افسوس که اروپا آنگونه که باید بها نمیده و چوبشو خواهد خورد و امیدوار هستیم که هرچه زودتر اروپا بیدار بشه و دستشو در امیدوار هستیم. آمین که اینطور بشه و این نکبت رو دست در دست هم از منطقه برداره. مرسی. صحبت‌های شما من فکر می‌کنم چون حرف دل تمام مردم ایران هست، آدم واقعا دلش هم نمیاد قطع بکنه و این تصمیماتی که حالا اروپا داره میگیره، آمریکا شاید یکم در زمان فروپاشی جمهوری اسلامی تغییر ایجاد کنه، وگرنه شکی نداریم که در نتیجه هیچ تغییری ایجاد نخواهد کرد، چون اون خواسته مردم داخل ایران هستش. جناب پروفسور دانیال دانا، فعال و تحلیلگر سیاسی، وکیل دادگستری، بسیار ممنونم که امشب مهمان ما بودید و جناب آقای باباپور عزیز، ممنونم، دبیرکل جبهه شیر و خورشید ایران، فعال سیاسی و زندانی سابق سیاسی که دعوت ما رو پذیرفتید و حضور پیدا کردید، تحلیل واقع بینانه‌ای رو نسبت به مسائل داشتید. متشکرم از هر دوی شما. سپاس از شما. سپاس از شما. بله، همونطور که گفتیم این ما مردم ایران هستیم که انتخابمون رو انجام دادیم و بهاش هم دادیم، نه در فقط 18 و 19 دی، در تمام این 47 سال ما عزیز از دست دادیم، جوان دادیم،
مردم داخل ایران الان فشار اقتصادی که اسفناکی رو دارن تجربه میکنن. من داشتم یه خبری رو میخوندم و واقعا احساس میکردم، من 7-8 سال هستش که دور از وطن هستم، خارج از وطنم، اما احساس کردم مثلا 20 ساله که ایران نبودم. مثلا قیمت ها رو میدیدم باورم نمیشد و مردم داخل ایران چطور درآمدها هیچ پیشرفتی نداشته، هیچ رشدی نداشته و همه اینا از صدقه سری تصمیمات آقایانی است که مسئولیت دارن. فرقی هم نداره میخواد فرمانده سپاه باشن یا یک مسئول حکومتی باشن تو دولت باشن، هیچ تفاوتی نیست، برای اینکه ذره ای ما مردم براشون اهمیت نداریم و ما اینها رو عوض خواهیم کرد. ما ارث پدری ما ایران را از اینها پس خواهیم گرفت و در این راه قهرمانان زیادی را از دست دادیم. بریم ویدیویی رو با هم نگاه کنیم. داستان زندگی یکی از این قهرمان ها هست و بعد روایتش رو از خواهر فاخته عزیز بشنویم با هم دیگه. فرزند ایران، جانفدای وطن، رضا انوری، جوانی 24 ساله از تهران که در 19 بهمن سال 1380 چشم به جهان گشود و در 28 اسفند 1404 در واپسین روزهای آخر سال بر اثر اصابت گلوله جنگی در ناحیه کمر در یک ایست بازرسی جاودانه شد. رضا آخرین ترم رشته حقوق را می‌گذراند. جوانی که رویای دفاع از حق و عدالت را در سر داشت. در کنار تحصیل به شغل خیاطی نیز علاقمند بود. با دستان هنرمندش زندگی را می‌دوخت. او جوانی خوشچهره، خوش خلق، سرشار از عشق و محبت بود. کسی که لبخندش آرامش میبخشید و مهربانیش در دل هر آشنایی جا داشت. اما زیباترین فصل زندگی رضا عشقش به تانیای عزیز بود. 7 سال انتظار، 7 سال دلدادگی، 7 سال امید و رویا تا سرانجام به معشوقش رسید. خانواده ها آماده جشن عروسی بودند. لباس بخت، خانه بخت، همه چیز آماده و در انتظار مراسم عروسی آن.
قرار بود نوای شادی در خانهشان بپیچد. قرار بود دست در دست هم زندگی مشترکشان را آغاز کنند. اما تقدیر سرنوشت دیگری نوشت. تازه دامادی که باید راهی خانه بخت میشد، راهی خانه ابدی شد. تانیا که 7 سال برای یکی شدن با عشقش صبر کرده بود، به جای پوشیدن لباس عروسی بر مزار عشقش اشک میریخت و شیون میکرد و لباس سیاه برپوشید. به کدامین گناه؟ به کدامین گناه هلهله‌ای که باید در شب عروسیشان برمیخواست بر سر مزار رضا به شیون و ماتم بدل شد؟ نوروز برای خانواده رضا و تانیا دیگر بوی بهار نداشت و نخواهد داشت. سال نو برای مادر داغدارش، برای خانواده چشم انتظار و خواهر عزیزش و تانیای عاشق دیگر تیره و تار شده و تا ابد طعم بهار را نخواهند چشید. هجله عروسی رضا و تانیا به هجله عزا بدل گشت. به جای رقص شادی و پایکوبی در جشن وصال، اشک و ناله و سوگواری بر مزار این جوان رعنا برپا شد که هزاران آرزو در دل داشت. به جای ماشین عروسی که باید گلکاری میشد، ماشین حمل پیکر او گلکاری شد. امروز نام رضا انوری در یاد عزیزانش زنده است. جوانی مهربان، شاد، دوست داشتنی، پر از شوق و انرژی و روح زندگی که در اوج جوانی از میان آنان رفت. اما عشق او و تانیا، اشک‌های مادر و داغ خواهرش، روایت غم‌انگیزی است که هرگز از خاطر آنان پاک نخواهد شد. روحت شاد، یادت جاوید، تازه داماد عزیز رعنای ایران رضا جان. ننگ بر شما که پایه‌های حکومتتون رو بر خون جوانان ایران زمین بنا کردید و به زودی فرو خواهد ریخت. 7 سال صبر برای عشقی که هرگز هم به سرانجام نرسید. مرسی که ما رو مشاهده کردید. تا فردا شب ساعت 10 شب فعلا بدرود.